حالا اگه جای دیدی همینطوری کلاب میرا بیا خیلی عطر اینا خیلی خوب عطرش خوبه منم دقیق خیلی راه رفتیم بود هرچی بخوری چی انگار چیزو نخور سخاری بخوری؟ سخاری همه جا خوب نیست ها ابول بیده چرمی خوردید خدا شاید شو بکشنده ها هرش تو اینجا رو گفتم تا اینجا نه اشتباه گفت نه بعدشه یه همین جاییه میری توی لباسش خوش کنه آخرش میخواست کار به عید و پید نیم گارد گاردم سال نمی خیلی نیم نه ماژیک بزنیم به کار گدایان زهرا چه شبها که زهرا دعا کرده تا ما همه شیعه گردیم و بیتاب مولا غلامی این خانه بار
تا جو راه داره